رکسانا ورزا مدیر بزرگترین مرکز رشد استارتاپی در جهان به نام استیشن اف و اکنون یکی از معروفترین چهره‌ها در دنیای فناوریه. استیشن اف در سال 2017 افتتاح شد و محل کسب و کار اداری برای 1000 استارتاپ نوپا رو فراهم میکنه. استیشن اف استارتاپ ها رو انتخاب میکنه و اونا رو پرورش میده و براشون جذب سرمایه میکنه تا این شرکت های نوپا رشد کنن. رکسانا ورزا قبل از مدیریت استیشن اف به مدت 3 سال رهبری فعالیت‌های استارتاپی مایکروسافت در فرانسه رو به عهده داشت. سابقه کاری اون در رأس کمپانی‌های متعدد استارتاپی باعث شد تا در سال 2013 از سوی بیزینس اینسایدر به عنوان یکی از 30 زن مهم دنیای فناوری با سن کمتر از 30 سال انتخاب بشه. اما مسیر اون برای رسیدن به چنین جایگاهی چگونه بود؟ خانواده اون در سال 1979 از ایران مهاجرت کرده بودند و رکسانا در سال 1985 در کالیفرنیای آمریکا به دنیا اومد. با این حال رکسانا میتونه به زبان فارسی صحبت کنه. اما در 2 دهه اول زندگیش علاقه چندانی به تکنولوژی نداشت و در دبیرستان و دانشگاه رشته زبان و ادبیات فرانسه خونده بود که ربطی به تکنولوژی نداشت. سال 2005 کارم به خوبی پیش نمیرفت و کاملا دلسرد بودم. به سختی میتونستم فرانسوی صحبت کنم. برای چندین شرکت رزومه فرستاده بودم اما جوابی ازشون نگرفته بودم. رکسانا در سال 2007 در آژانس سرمایه‌گذاری بین‌المللی فرانسه استخدام شد و هدف شرکت این بود که استارتاپ‌های آمریکایی رو به سرمایه‌گذاری در فرانسه مجاب کنه. بعد از 2 سال در ارتباط بودن با استارتاپ‌ها و مؤسسات آمریکایی دیدم به این فضا تغییر کرد و با خودم گفتم چه آدم‌های جالب و باهوشی. من میخوام با اینا کار کنم. بعد از مدتی برای تحصیلات مرتبط در زمینه استارتاپی به فرانسه مهاجرت کرد و به صورت همزمان تجارت بین‌الملل و سیاست اقتصادی خوند. رکسانا وبلاگی به نام تک بگت ایجاد کرد و در اون استارتاپ ها رو تحلیل می‌کرد. 2 هفته بعد سایت معروف تک کرانچ به اون ایمیلی زد و گفت که کسی رو می‌خوام که برای استارتاپ های فرانسه مطلب بنویسه و رکسانا استخدام شد. در این میون استارتاپی برای توانمندسازی و ایجاد فرصت اشتغال برای زنان در زمینه کارآفرینی با نام استارت هر ایجاد کرد که خانم‌های زیادی رو جذب کرد و کنفرانس‌های بین‌المللی به نام فیلکان تأسیس کرد که اعضای مؤسسان و سرمایه‌گذاران استارتاپ از شکست‌های دیگران درس بگیرند. بعد از اون مایکروسافت پیشنهادی به رکسانا ورزا برای رهبری فعالیت‌های استارتاپی در فرانسه داد و اون 3 سال با استارتاپ‌های مختلف کار کرد. بعد از 3 سال همکاری با مایکروسافت احساس کردم که چیز تازه‌ای یاد نمیگیرم و باید دنبال فضای جدید باشم. روزی خاویر نیل سرمایه‌دار فرانسوی به رکسانا ایمیل میزنه و میگه کسی رو میخوام که بره به کشورهای مختلف و مراکز رشد استارتاپاشو ببینه و تحلیل کنه که دقیقاً چی کار دارن میکنن. رکسانا قبول میکنه و به چند کشور سفر میکنه و از مراکز دیدن میکنه و اطلاعات جمع میکنه. جالبی ماجرا اینجاست که بعد از اینکه نوشته هاشو برای خاویر نیل ایمیل میکنه، خاویر میگه من میخوام یه مرکز رشد استارتاپ تأسیس کنم. دوست داری تو این زمینه کار کنی؟ بهش گفتم دوست دارم مدیر این مجموعه بشم و اون گفت باشه. ما هیچ مصاحبه‌ای نداشتیم و من هیچ وقت رزومه خودم رو براش نفرستادم. بعدش با خودم فکر کردم چطور مدیریت همچین مجموعه عظیمی رو میتونم انجام بدم. و کاری که من کردم این بود که هر کاری که بلد نبودم رو از اهل فنش کمک میگرفتم. استیشن اف این مرکز رشد 250 میلیون یورویی که برخی از اون با عنوان سیلیکون ولی فرانسه یاد میکنن قبلا ایستگاه قطار بوده و الان 1000 استارتاپ و 100 ها میز و 10 ها اتاق جلسه و کنفرانس داره تا به قول امانوئل مکرون فرانسه رو به ملت استارتاپی تبدیل کنه. در حال حاضر صدها کارآفرین از نقاط مختلف جهان در استیشن اف فعالیت میکنن تا ایده هاشون رو شکوفا کنن. هیچ فرمولی برای موفق شدن وجود نداره. افرادی که تغییرات بزرگ ایجاد میکنن کسانی هستند که مشکل رو دیدن و دوست دارن اون رو حل کنن. از نظر من مهم نیست ایده شما از کجا آمده. شما باید به اون باور داشته باشید.